بازیا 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 همش با صدای پدافند و بمب و اینا خوابیدیم. پوتینی که تو جنگ به درد نخوره دمپاییه. آشتی کنون نیست، میخوام ببرمش. و بعد الان اون مسئله که اعتیاد داشتی رو گذاشتی کنار. هیچکس و پیشرو و بقیه مزخرفات دیگه هم یه ستونش. آقا خیلی خوش آمدید. مرسی. قربون شما برم. افتخار دادن. باعث افتخار بنده است، لطف کردید دعوت بنده همچنین. پذیرفتید. الان یه کسی برنامه ما رو ببینه، تو هودی پوشیدی، من آستین کوتاه. من یه ذره تبلیغ برند خودم دارم میکنم. لباس خودتون رو زد بازی. آره دیگه. هم زد بازی هم لباس خودم دیگه. بله. تو این پلتفرم باید اینطوری بیان. بله خیلی کار خوبی میکنی. دم شما هم گرم. پس ما دیگه این کار نکنیم اشتباهه. پس ما لباس زدبازی و برند شما رو میتونیم، یعنی برند شما خرید کنیم. اسمش رو بگین که قشنگ کنیم. برند اسمش آسفالت زدبازی که خب یه برند 23-4 ساله موزیک گروهیه. بله. دیگه همه میدونن 5 تا بچه‌ها شروع کردیم و حالا دیگه. آقا از این روزایی که گذشته بهمون شروع کنیم یه خورده. خیلی سختی کشیدیم ما. اولین اتفاقی که واسه ما افتاد 60 ساعت آبمون قطع بود. 2 روز و نیم. بعد شما منطقه نزدیک ما تجریشی. نزدیک تجریش بودیم. اون همون زدن 11,000 نفر آبشون قطع شد، ما شامل اون بودیم. بعد دیگه همش با صدای پدافند و بمب و اینا خوابیدیم پا شدیم. منم هیچ جا نرفتم، موندم تهران کلشو. آره آخه ما شرایطمون یه جوری بود که مادرم خارج از ایران گیر کرد، من و پدرم بودیم تنهایی، اونم سنش بالاست دیگه، اونم نمیاد جایی. بعد جاده هام شلوغ، آدم نمیدونه، یعنی هی بنزین فلان چیز اونطوری هم نبود. البته هی دیدیم میگن اینجوریه، میگن اونجوریه، میرین گیر میکنین فلان، گفتیم ولش کن دیگه. بعد جامون هم یه جوری بود که سفارت و اینا زیاد دورمون و اینا تقریبا امن بود، گفتیم همینجا بمونیم. خونه هم ویلایی بود، باز چون خدمه هم همه گذاشتن رفتن، یعنی کسایی که مثلا ما سرایدار دائم داشتیم، مثلا کارگر داشتن، همه رفتن شهرستانه خودشون چون خانماشون اصرار کردن دیگه. من دیدم بابامو تنها نذارم، با نامزدم موندیم. خیلی کار خوبی کردید، دمت هم گرم. ولی تحلیل قبل از جنگ تیم بود که جنگ نمیشه ها. من این روزو هیچ وقت نمیدیدم که همچین اتفاق بیفته، ولی این اتفاق افتاد و خب خیلی چیزا رو من دیدم که نظرمو مخصوصا نسبت به عام مردم عوض کرد. من حتی اگه فکر میکردم این روز اتفاق بیفته فکر میکردم که مثلا غارت میشه، فکر میکردم که مثلا همه میرن سوپرمارکت ها هر چی دارن میخرن، فکر میکردم که ما حتی مثلا اون وسط یه مشکلی هم پیش اومد، رفتیم اورژانس بیمارستان، سامانه پاسارگاد قطع بود، خودشون اصلا گفتن اصلا مشکلی نداره ما میدیم اصلا تو مردم خیلی کمک کردن به هم دیگه. من این روحیه رو ندیده بودم، فکر نمی‌کردم، چون هر جای دیگه دنیا مخصوصا تو جهان سوم یه همچین اتفاقی بیفته داغون میشه از داخل. اینجا نشون داد که نه، یعنی این فرهنگ و تمدن رو من اینجا به چشم دیدم دیگه. آره واقعا دم مردم گرم. دم مردم گرم. آره این به هم، یعنی همدلی که براشون ایجاد شده بود خیلی ارزشمنده و امیدوارم واقعا حالا مسئولین، حاکما، هر کی بالاخره سیاستمدار قدر اینو بدونه، یعنی اینقدر در تقابل با مردم نباشه. یه مسئله دیگه هم بپرسم بعد بریم کلا راجع به گفتگو، یعنی سوال‌های سامان ویلسونی. برخی معتقدن شما حکومتی هستین. شما حکومتین؟ نه، منظور از حکومتی من نمیدونم یعنی چی. مثلا میگن وابستگی به نه ببین، من مثلا یه سری مسائلی، من خیلی دایورس، دقیقا نمیدونم به فارسی چی میشه، ولی خیلی متفاوت زندگیم. یعنی من ممکنه آمستردام برم، ممکنه شمال برم، هیئت هم میرم آشورا تاسوعا. من همه جور رفیق دارم. من مثلا فکر کنم پسر بالای 2000 نفر هستن که تلفنی تماس دارم باشون. برای همین اینا اقشار مختلفن، من همه رو میرم. و مثلا حالا یکی ما رو توی هیئت میبینه میگه این مثلا اینطوریه، یا عکس تو هیئت زنجان داری هست. آره من مال مهدی رسولی. من خیلی چیز نیستم، یعنی همه جا میرم، همه جورم دوست و رفیق دارم و میگم با عقاید هم کنار میام. به هیچ کی نمیگم تو چی کار کن، تو چی کار نکن، یا من مثلا تو چون اینجوری فکر می‌کنی من باید نمیگردم و اینا.
از بچگی هم همین بوده دیگه. من مثلا همیشه تو نظرم زندگیم درستش یه هم دختر هست و 3000 تا پسر. خب خدا رو شکر برعکس بود خیلی اوضاع بد میشد. نه اصلا اونطوری خب خدا رو شکر. یعنی همیشه تو رابطه بودی؟ بیشتر حالا فاصله افتاده، ولی الان جدی‌ترین رابطه که توشم برای من توی سن خیلی بالا 38 سالگی پیش اومد که دیگه کار میکشه امکان جای اینکه باریک. ازدواج و اینا به زودی خانم تو خدا عروسی ما رو دعوت کنیم. حتما. آره. عروسی میگیرین یا نه؟ آره. بعد تو عروسی سامان ویلسون چی پلی میشه به نظر؟ مثلا یه حلقه طلایی چی باید بذاریم؟ همین چیزایی که همه میذارن دیگه، هر چی به جز چیزایی که خودم خوندم. چون تو عروسی یه رپر اونم در حد شما خیلی حالا زیاد وارد اون بحث هنوز چیزی نشده. عروسی نیست هنوز که بخوان دعوت بشه. آره ولی اگه امیدوارم بود که به حتما زودی من خودم امیدوارم. آره امیدوارم به زودی این اتفاق بیفته و بچه شما رو ببینم کیف کنیم از این حرف. وقتی راجع به سامان ویلسون تحقیق می‌کردم تموم نمیشه. هر چی آدم راجع به اسم تو جستجو میکنه تموم نمیشه. هیچ چیزای جدید و این همه سال اتفاقات جدید رو رقم زدن واقعا یه هوش خیلی زیاد میخواد. یعنی این همه سال شما تو بورسی و این همه سال راجبت دارن صحبت میکنن و این هوش فوق‌العاده شما رو میرسونه. چی خوندی؟ درس و یه خورده راجع به خود سامان صحبت کنیم چون خیلی روایت متفاوت وجود داره. راهنمایی که تموم شد رفتم دبیرستان رشته ریاضی فیزیک دیپلمو گرفتم، رفتم لندن. بعد من تک بچه بودم، غیر انتفاعی میرفتم، تو خونه مامان بابا زندگی میکردم. مامانم یه تصمیم گرفت که این باید بره لندن درس بخونه تنها توی خوابگاه. حالا نمیدونم چی این از کجاشون در آوردن که این اتفاق افتاد. بعد ما رفتیم اونجا و یه حالتهای تنها شدم، ولی خب یه دیسیپلین خوبی هم یاد داد که مثلا یه کاری که بلد نبودم، تخت تو چجوری ملافه رو عوض کنی و مثلا صبح اگه دوش نمیگرفتی نمیذاشتن بری سر کلاس. یه جای خیلی سفت رفتیم، لندن هم نبود، انگلیس بود ولی کنت. با سهراب هم اونجا، اونم تو همونجا بود و دیگه این وسط خودمون مثلا شروع کردیم از مثلا بی کسی و غربت و هر چی اسمشو میذارین دیگه. این رپه اومد که شروع کردیم یه ذره موزیک رو کنار این ادامه دادم. واقعا هم قصد این بود که مثلا ما اینجا حوصله‌مون یعنی دیگه برنامه ریزی شده نبود اصلا. یه چیزی بود که همینجوری خودش اومد بالا، به شوخی و جدی شد، یهو طرفدار پیدا کرد. بعد دیگه موزیک اومد و منم درسم تموم شد، برگشتم تهران، رفتم سر کار بابا و یه سر بزنم به کار یعنی مامان. دانشگاه نرفتیم؟ دانشگاه رفتم. بعد کالج رفتم دانشگاه 3 سال. من اقتصاد و مدیریت جوینت دیگری، آره، سکند آپر کلاس گرفتم دیگه. اونم تازه یه امتحان خیلی بدی بود، یعنی مدل خودمون دیگه، شب امتحانی ما میخونیم دیگه، مثل بقیه که نمیریم مثلا از کل سال کتابخونه. 2 هفته قبل امتحان شروع کردم مثلا فایننس و اون یه امتحانی که من با عدد خیلی قوی ترم تا با حرف، تازه حالا رپرم ولی مثلا من راحت ترم ریاضی باشه چون نظری نیست. من و شما الان راجع به اینکه یکی خوشگله یا زشته تا صبح میتونیم بحث کنیم، ولی 2 3 تا میشه 6 بحث نداره. هر کی بگه 57 داره عوضی میگه، اون راحت تر قصه بهتری تعریف میکنه. برای همین اون جایی که من قوی بودم جرزنی کردیم و اینا. گفتم ببین مثلا احتمال اینکه این سوال بیاد تو امتحان خیلی کمه. از 16 تا سابجکت من 15 تا خوندم، اد اون اومد تو امتحان 25 مارک از 100 خالی گذاشتم. اگه اونو میگرفتم فرست کلاس میگرفتم میرفتم LSE برای فوق لیسانس اقتصاد. گفته بود فرست بعد بگیری بیای. اون نشد، برگشتم تهران رفتم سر کار بابا. یعنی اگه میشد ما یهو اصلا مسیر عوض بود. اصلا فکر نکنم رپ من دیگه رپ نمیخوندم اگه میرفتم تو اون داستان. جالبه ولی خیلی عجیبه. همه چیه زندگی تو اینقدر محاسبه میکنی؟ محاسبه نمیکنم ولی با عدد خیلی بهترم. یعنی تا خب بعد یه سوالی بپرسم، مثلا به نظرت یه سری اتفاقات عاطفی مثل عشق توی این محاسبه ها یا عدد ها نمیگه؟ بهترین تجربه‌ای که کسی میتونه داشته باشه تو زندگی عشق. حالا اون میتونه عشق دختر پسر یا اصلا هر چی که بگی، به طبیعت، به اون یه چیز دیگه است. اصلا اون رو نمیشه محاسبه کرد.
بعد ما سامان ویلسون تلگرام رو الان باید باور کنیم یا سامان ویلسون اینجا رو؟ من تو تلگرام چند بار گفتم 10 سالم اون تو، یعنی دوست دارم دعوا کنم، خیلی دوست دارم دعوا کنم. این دفعه هم سر جنگ الان همه یه اتفاقی افتاده، مثلا سر اعتراضات 401 من خیلی اکتیو بودم و تو سر و کله میزدم با همه. من تو اون دقیقاً خلاف موج بودم، میگفتم مثلا نریم بیرون، نریم تو خیابون، هیچ اتفاقی نمیفته، آخر فقط مثلا خودتون بدبخت میشین و فلان. اونایی که این جریانو گرفته بودن، یا مثلا تیم ملی ایران اون موقع مثلا یه چیزی اگه اجازه بدید من تعریف کنم. بازی انگلیس و ایران که 6-2 تموم شد، این هیچی. بازی بعدی که با ولز داشتیم، من رفتم خونه یکی از دوستام، اونجا همه نشسته بودن و اینا. بعد ما هم نشستم، نیمه اول یه گل سردار آزمون زد، من یهو گفتم یس فلان، بعد دیدم آفساید شده و اینا، هیچ تکون نخورد. بعد گفتم که عجب خیر اینا هم فهمیدن آفساید، تو نفهمیدی و اینا. گذشت رفت نیمه دوم، یه شوت ولز زد، حسینی سیو کرد، یهو همه گفتن وای. گفتم او اینا طرفدار ولزن الان. اصلا یه شرایط اینجوری پیش اومده. گلو که زد روز به چشمی، انقدر جیغ زدم تو خونه که آخر سر گفتن خفه شو. تا اونجایی که بیان بگن خفه شو، رضاییان دومی رو زد دیگه، تا آخرش رو نمیشنوی دیگه. الان ولم کرد، یعنی دیدم شماها ولزی، من بدتر شدم دیگه. حالا کل من اون موقع با ایرانیایی بود که یه سری حالا اعتراض داشتن، یه سری دیگه نظرش نزن. این دفعه چه کلکلی، همه طرفدار ایرانن، کلکلی تو کار نیست. باید برم موافقت کنم، پایه نیستم، من باید مخالفت کنم. وگرنه مثلا یارو که اسرائیلی نیست که، ایرانی‌ها هم طرفدار ایرانن دیگه، اونجا دارن میگن جانم فدای وطن. من با همینا رو بگم دیگه، اصلا رفتن نداره دیگه، میخونیم. پس هر وری که موج بره تو مخالفه؟ نه من آخه این دفعه همه موج موافق من بودن، همه طرفدار ایران بودن دیگه. بریم اون تو چیکار داریم، میخونیم دیگه. 2 تا گوش داریم، 2 تا چشم، از دهن لازم نیست استفاده. فلسفه زندگیش خیلی باحاله، خیلی. الان ناراحتی از این که رفتی انگلیس و درس خوندی؟ نه چرا؟ اتفاقا یه زبان جدید یاد گرفتم، یه رشته. من درسایی که تو ایران خوندم، دبیرستان توتیواری، هیچی یادم نیست. یعنی یه دونه اصلا مثلا الان هندسه، نه حسابان، جبر و احتمال. حالا جبر و احتمال کشید به جایی که رفتم تو اقتصاد اینا، ولی همه اونایی که انگلیس خوندم یادمه. چون اینجا 16 تا درس رو میرفتی امتحان میدادی. باور کن من شب امتحان میخوندم، میرفتم میشدم 18. اگه 10 روز بگذره من میشم 4 همون امتحانو. یعنی یادم میرفت. همین از دینی باید میرفتم رو ریاضی، دوباره رو ادبیات. اونجا 3 تا سابجکت رو تو 3 سال میخونی، باز مفهومی تره. یعنی یادم مشکل اقتصاد ایران چیه به نظر تو که اقتصاد خوندی؟ مشکل اقتصاد ایران چی نیست. ولی خب با تحریم شروع میشه دیگه. مشکل اقتصاد ایران میخوره به سیاست ایران. یعنی الان اگر وزیر اقتصاد بشی شما میگی تحریما رو بردارید من بیام؟ اصلا این میخوره به یه جای دیگه. برای برداشتن تحریم باید بریم سراغ سیاست. خب منم سیاست بلد نیستم خیلی. ولی خب اگه مثلا یه کشور آزاد فری مارکت به قول معروف بدی دستان، که بهترین مدل اقتصاده، هندل کردنش درست میشه. ولی اینجوری که مثلا همه چی درش بسته است و قاچاقی میاد تو. الان همین برنامه شما به من اولین حرفی که با هم زدیم توهم سانسور رو دارم. هر کاری میخوای اینجا میکنی میگن نکن. میگه آقا دارم میرم فلان تعمیرگاه، نه اینا جنساشون قلابیه برو اونجا. فلان رستوران، نه بابا اینا مفبرن و میکنن تو پاچت. حالا برنامه شما چون برنامه ضبطی، نه این سانسور میکنه، همش توهم. بله. این روحیه باید بره بیرون. یکم اعتماد بیاد به اقتصاد کمک میکنه خیلی. به همه چی کمک. به همه چی کمک. من بدونم چی دارم میخرم. یه رو بعد از اینکه اومدم بیرون میفهمم قلابیه، یارو پسم نمیگیره. آره واقعا خیلی این خیلی بده. وقت دیدی مثلا خارج تعریف میکنن آدمو، شما که زندگی کردین دیگه، میگن من این لباسا رو خریدم پوشیدم بعد بهم نمیومد، رفتم گفتم که این خوب نیست، پس گرفتن برندها و از این حرفا. و واقعا این روایت ها اتفاق میفته دیگه تو بعضی از برندها. این اعتماده و این مدل برخورده خیلی برخورده درستیه و چیزیه که دقیقاً تو جامعه ما نیست. تو هر سطحش هم نیست، تو رفاقت هم نیست، هیچی نیست، همه چی الکی شده. خیلی گارد همه برای اعتماد بالاست. از مغازه‌ای که خرید میکنی تا رفیقی که انتخاب میکنی. میگم ما اینجا هر روز انتخاب داریم، انتخابات هر روز داریم که انتخاب کنی کی میره و میاد باهات دیگه. این همچین چیزیه. چی شد عاشق شدی؟ خدا پدر اینستاگرامو بیامرزه.
اونجا داشتم میچرخیدم واسه خودم یه مسیج دادم رفت و اینا. آها شما جواب اومد. همیشه من اصلا کسی که به مسیج میده جواب نمیدم. من باید بیام. اینجا اونجاست که من میام تو نیا، نه اینکه من نمیام تو بیا، اون مال یه چیز دیگه است. این اونوری من بعد اول خوشم بیاد، بعد دیگه رفتیم و دیگه پیچی دیگه لندن هم دیگه رو دیدیم، بعد دیگه آوردم تهران دیگه. آها مسیر برعکس. نامزدتون لندن بود زندگی نه می‌کرد؟ آمریکا، ولی وسط راه هم دیگه رو دیدیم، کم کم کشوندم ایران. خیلی کار سختی کردی. خیلی کار سختیه، همه برعکسشو میکنن، همه از آمریکا همه از ایران میکشونن آمریکا، سریع یارو میره نامزد کنه منم اقامت بگیرم و اینا. من از اونوری اومدم. آره خیلی عجیبه. خودشون هم یه قرار نبود اینجوری بشه. واقعا قرار نبود. من فکر کنم اول یه خیلی سطحیه تو همون لندن چال میشه میره مثل همه دفعه‌های دیگه، ولی این دفعه یه ذره کار گره خورد دیگه. دلم جامون اونجا. میگه آروم آروم گولم زدن. کی گولش داده؟ شما دیگه. من آره دیگه. این همش به من میگه من گول میزنی. یعنی واقعا توجیه میکنین مثلا اگه اشتباهی تو رابطه انجام بدی؟ کنار میایم با هم. خیلی خوب کنار میایم با هم. این درست. آفرین. اصلا من یه چیز بهت بگم. من فکر کنم این پشه 3 روز اینجا. این پشه هم تو برنامه هست. آره دیگه. این پشه رو هم در نمیاریم. یعنی خیالت 2 نفری ما رو دعوت کرد. گفتی شخصی ها نگفته بود. 3-4 روزه ولی این پشه هست با ما. ولمون هم نمیکنه. هر کاری هم میکنیم نمیمیره. انواع حشره کش‌ها همونه، چون عمر پشه 15 روزه. حالا 3 روزه با ماست. یعنی صبر کنیم 12 روز دیگه خودش میمیره. اگه همون روز به دنیا اومده باشه که اومده این تو. همه چی رو محاسبه میکنه. عمر پشه 15 روز است. مگسیه. آفرین. آره. یه خورده بریم سراغ حاشیه‌ها. آخرین حاشیه‌ای که شما داشتین در مورد کنسرت روسیه که خیلی راجبش حرف زده شده از این حرفا. دوست داری راجبش صحبت کنی؟ چرا که نه؟ آره اگه فاکتور مهم این که اون یه ماهی بود که نامزد رفت خانواده‌اش رو ببینه و اینا، بعد یه اتفاق افتاد یه ذره ما تو دبی یه دعوایمون شد. کنسرت دبی اتفاقا می‌خوایم شروع کنیم 1.5 ماه قبل از این. من بهترین کنسرت زندگیمو تو دبی دادم با مهراد. شسته رفته 1700 نفر کیپ، 1 ساعت و 50 دقیقه برنامه، 18 تا آهنگ، 11-12 تاشو من توش بودم، مهرادم 17 تاشو بود. یه خیلی همه چی خوب. دبی من یه مشکلی پیش اومد و اینا، نامزدم دوباره برگشت آمریکا. من موندم ایران، یعنی برگشتم ایران و اینا. یه ماهی صحبت نکردیم اینا. این داستان روسیه به خاطر این بود که این مسئله رفته و تو مخم و اونجا من همش داشتم تلفن حرف می‌زدم ساعت‌های عجیب غریب و اینا که این رابطه رو برگردونم و خیلی آدم به هم ریخته‌ای بودم. خواب کم، مصرف همه چی خیلی زیاد. یه گروهی که نمیشناسم، شهر جدید. بعد در ضمن من نمیدونم روسیه رفتین یا نه، اولین بار که میری 12 ساعت تو فرودگاه نگرد می‌دارن. یعنی ما با این حال رسیدیم اونجا. تازه همه اینا دست به دست هم داد که اون شب من اصلا رو پا بند نبودم. بعد چون اعتماد به نفس زیاد گرفته بودم از کنسرت دبی، فکر کنم که آهنگا رو من خواب باشم هم میتونم بخونم، ولی آهنگا پلیلیستی بود که با مال دبی فرق داشت. آهنگای سختی بود، اونایی که من خیلی توش تند میخونم و یه ذره گیج و منگ و نخوابیده باشی اصلا یادت میره، یعنی یادت میره و آهنگ میره لایوه. الان من اینجا خراب کنم میگیم کات، دوباره همینو بگیریم که البته این کارو نمیکنیم، ولی اونجا نمیشد. یعنی دیگه همه دیدن و فلان اینا. البته بهت بگم یه سری آدمای مریض مثل این رامین نیکو دوست من که واینره، این میگه اگه میدونستم این کارو میکنی من $10,000 میدادم بیام اونجا ببینم شو. یعنی این فریک شو، وگرنه مثلا درست بخونین اینا رو که 100 بار دیدن همه. اینه با اون کلا گنده رفتی اونجا عربده میکشی شکمه افتاده بیرون، اصلا معلوم نیست چیه. یارو انگار نخوابیده 3-4 روزه. یعنی گفت این زیر بغلم راجع به آره سوراخ و فلان اصلا ندیدم. یعنی اصلا یک چیز افتضاحی اونجا. یعنی اومده بودیم بعدش اصلا علیرضا جی مونده بود. اصلا قیافه اینا رو استیج میبینی اینا موندن، کپ کردن اصلا. یعنی این همونه، نکنه رباته. یعنی چی شده اصلا؟
پدرمون واقعا بعد یارو صبح فرداش همون که برنامه گذاشته بود گفت آقا بعد پول پس بدی و اینا، نصفشو دادم بهشون، نصفش هم هنوز بدهکارم دارم کشش میدم. یعنی تو بحثم میگم اتفاقا ویدیوتون وایرال شده، من چرا باید پول پس بدم؟ ما اگه درست میخوندیم این ویدیو چال شده بود 3 ماه پیش. الان که دارن هنوز میذارن همه و اینا، به خاطر اینه که این گنگکاری شده. اگه من میگم درست خوندم که خب 2 نفر میدیدن تمام شد، یا دمت گرم تمام. این دیوونه بازیه باعث شده همه دارن میبینن. شما اصلا الان برندتون رو میشناسن به خاطر اینکه من گند زدم. اصلا نمیده مامان اجازه من میام اول خرید میام اول یه اجاره. شما همیشه از دستش میخندین آره؟ خیلی با نمکه. ماشاءالله اصلا فکر نمی‌کردم اینقدر بخندیم. و واقعا مثلا فردای اون روزم روحیت اینجوری بود، اینقدر فان بود. فرداش آشتی کردم، حالم خوب بود. تو راه تهران برنامه گذار کلافت ماشینم گرفته بود برامون ما رو ببره فرودگاه. یارو هی میگه حالا دیگه نمیدونم دیگه چرا این اتفاق افتاد اینا، منم خوشحال آشتی کردم این فردا داره میاد تهران. یعنی آن چیزی که میتونه شما رو به هم بریزه عاطفه است. با اون 12 ساعت تو فرودگاه. آره. حالا واقعا این اتفاق برای منم افتاده بود. من با چند تا دوستام رفتم روسیه و یکی از دوستان با همسرش اومده بود. هممونو گذاشتن اومدیم، خانوممون رو نگه داشت. حالا خانوممون مادر 3 تا بچه نگرش داشتن 4 ساعت یه گوشه‌ای، بدون اینکه اصلا بهش بگن چرا. حالا خودت تجربه کردی دیگه. بدون اینکه بگن چرا، و یهو بعد 4 ساعت سگ موادیاب آوردن که این خانوم رو بو کنه ببینه مواد نداشته باشه، گذاشتن بیاد. و بعد این برخورد وحشتناک روساست با ما و ما فکر میکنیم مثلا اینا رفیقامونه. خیلی چیز رفیقامونه. عراقچی رفت اونجا گفت کمکی چیزی هست، گفت سلام برسون دعا میکنیم برات. آره واقعا یه توییتی شده بود پوتینی که تو جنگ به درد نخوره دمپاییه. خودش گفت ما هم تو جنگیم، شما هم تو جنگیم. جالب. خیلی جالب شد. اینجوری جذب جلو. یه ویدیوی دیگه هم اخیراً دیدم جالبه. اگه کسی به شما انتقاد کنه خیلی هارش جوابشو میدین ها. بعضی وقتا بستگی داره که انتقادش چه شکلی باشه. ببین چون فالوورها و کسایی که رپ و حرفه‌ای دنبال میکنن سنشون کمه، من نمیتونم مثل یه پسر 40 ساله که الان دارم با شما صحبت میکنم با اون صحبت کنم. باید یه دنده‌ای بدم که انگار مثلا منم همسن شما و اینا دیگه. یعنی یه فازی بدم که اینا مثلا یه دیدی چی گفت و فلان اینا. بیشتر به خاطر اونه. ببین تو تلگرام مثلا چون یه حالت، من تو اینستاگرام یه مدلم، تو تلگرام یه مدلم، توی مثلا یه ویدیوی تو اینستاگرام دیدم که شاکی بودی از این که چرا میگن من چرا با نامزدم میتونم برم هتل یا مسافرت یا فلان، از این حرفا به شما چه ربطی داره؟ خب یعنی حال این شکلی بود. یعنی من احساس کردم که واقعا دیشب واقعا استرس داشتم. گفتم اگر من یه سوال انتقادی از سامان بپرسم، مثلا دوست دارم یعنی مثلا چیزای اینطوری جواب بدم چون همینه باحالیش، وگرنه هی بشینیم اینجا با هم موافقت کنیم. پس یه بخشی از دعواها تو رپ سازماندهی شده و برنامه‌ریزی شده است؟ مثلا چه دعوایی تو رپ منظورتون کیان؟ مثلا من دعوای آخرم با عرفان بوده دیگه، با کسی ندارم، ولی بعضی وقتا یه ذره مثلا میخوام انگولک کنم اینا بیان یه چیزی بدن که مثلا بیفتن تو تله، ولی خودشون دیگه بهتر میدونن از بعد اون جریان پایدار. دیگه اون تله رو شناسایی کردن. امکانش هست که من دیدی که من آشتی میدم آدما رو با هم دیگه، امکانش هست شما با پیش رو آهنگ بدین؟ من اگه اون حاضر باشه آهنگ بده، اتفاقا دیس و دیس کشی دیگه الان توی این سن و سال فایده نداره. باحال ترین کار اینه که توی آهنگ بخونیم، ولی کاملا من دارم باهات رقابت میکنم. اگر کسی تا حالا ورزش نگاه کرده و میدونه که لاین چیه و از اینجور چیزا، یه حالتیه که کامیونیتی یا همون کسایی که رپ گوش میکنن قش میکنن به سمت اون، یعنی قرار این ببره سامانو، ولی خب من اصلا همچین فکری نمیکنم تا بازی نکنیم معلومه، یعنی معلومه برای من یعنی اگر که رضا قبول بکنه شما اوکی این که با هم خیلی هم برنامه‌ای که از نظر مالی به نفع جفتمونه، مخصوصا به نفع اون، یعنی اون پولی که جفتمون نصف کنیم بیشتر به دردمون میخوره تا به درد من.
من حالا اونم نشه یه جا دیگه ردیفش میکنم. متوجهم. امیدوارم که این آشتی کنون بالاخره آشتی کنون نیست، میخوام ببرمش. فایت میبینی؟ فایت نیست، یعنی بی احترامی نیست. میخوام راجع به یه موضوعی دوتایی با هم بخونیم ببینم کی بهتر میخونه. موضوع با تو، تنظیم با تو، بیت با تو، نمیخوای با من. تعارفم نداره. یه دور من بگم از یکی از آسانسور یعنی آسانسور باز میشه من میگم بفرمایید، نره رفتم. دومین بار نمیگم دیگه. و فکر میکنی الان رپ امروز این شکلی هست دیگه؟ امروز چه شکل؟ رپ امروز دیس و دیس کشی و اینها نیست. من چرا تو سنای پایین‌تر دارن این کارا رو میکنن که خب شرایط ایجاب میکنه که بکنن، جذاب برای مخاطب جوان‌تر. به هر حال آدمایی که اومدن باید این داستان باشه دیگه. درست. خیلی از رپرها تقریبا اکثرشون این جمله رو از شما نقل میکنن. اونایی که من باشون صحبت کردم که درسته که سروش رپ رو شروع کرده اما من بزرگش کردم، من سامان ویلسون. من خوشگلش کردم. سروش چرت میگفت اولش، یعنی از من یاد گرفت. اولش مثلا میگفت بیاد نیاد، مثلا یه چیزای عجیب غریبی هستن، یعنی هر چی که تو مغزش میومد مینوشت. اینی که یه نظمی به این کار داده بشه اینو من آوردم. اون چیزی که سروش میگفت همین انگار من همین چیزی که من دارم میگم الان بیارم رو میکروفون، یعنی دارم همین هر چی دلم میخواد میگم دیگه. و بعد سیستم نداشت. با همین نگاه گفتین طرفداراش بوی جوراب میدن، چون من واقعا سروش هم دوست دارم، همونطور که شما رو خیلی دوست دارم، همونطور که رضا رو خیلی دوست دارم. مسواک نمیزنن. یا نظرتون عوض شده؟ سخت گوش دادن به سروش. یعنی مثلا یه آدمی که موفقه تو زندگیش یه هدفی داره، صبح داری میری سر کار، اصلا این عربده کشی این راجع چی داره میگه اصلا؟ یعنی گوش میکنه آدم آهنگاشو تازگی، مخصوصا حالا تو آهنگی که با هم خوندیم سنمون کم جفتمون 20 سال بود، فکر کنم من 64. ولی الان مثلا چیزایی که میخونه یا خیلی اعتراضی اعصاب خورد کنه. یه بار میشه گوش داد، فقط گوش کنی این چی میگه، نمیشه بشنوی این آهنگو. یعنی نه ریتم باحالی داره، نمیشه رقصید، نمیشه خندید، نمیشه هیچ کاری نمیشه کرد. ولی من واقعا اینو توی برنامه دیگه هم گفتم، واقعا دلم تنگ شده برای اینکه سروش عاشقانه بخونه، میدونی؟ یعنی حالا فارغ از اعتراض که ممکنه هممون در هر سطحی اعتراض داشته باشیم، عاشقانه بخونه. آره اگه ارومیه بشی رو ترس بکشم، وسط حبس و قفس بکشم، تو رو دست نمیزنم، تو رو نفس میکشم. میدونی چی میگم؟ یعنی اون حس و حال دوباره. من تازه هم پول بدم چیزو نشتم اصلا. برنامه فکر میکردم برنامه خیلی جدیه، همه همین فکر رو میکنن. فکر میکنم مثلا سخت‌ترین خیلی سوال‌ها رو جدیه. فان میکنه، یعنی سخت‌ترین سوال‌ها رو با فان. آره جالبه. آخه به قول خودت اون فضایی که ساختی توی یه خورده فضای عمومی تر، فضاییه که آدم‌ها ازت بترسن. ولی چقدر باحال سوالات رو تنظیم کردی. من انتظار داشتم دوباره الان میام اینجا بگی زد بازی از کجا شروع شد. باور کن میگفتی از کجا شروع شد، میگفتم باباهامون تو جبهه هم دیگه بودن. میزون کرده بودم چون دفعه 11 اگه یکی بپرسه. ولی حالا من میخواستم یه جور دیگه بپرسم اینو. خب بعضیا میگن رپ، اصلا رپ هنر کف خیابونه دیگه ها. تقریبا آره. ولی انتقادی که به ضد بازی هست اینه که همتون بچه مایه‌این. آره. فرمول من در آوردم سر کلاس ریاضی و سهراب. یعنی دیدم من اصلا دوست ندارم رپ بخونم، فقط یه کاری که توش خوبم. برای همین انجام میدم. عشقشو نداری؟ نه اصلا مثلا تسکه برام، میخوام یه چیزی بنویسم یا آهنگ بدم انگار مثلا دارم مشق می‌نویسم. ولی خب چون خوبه حیفه دیگه، بذار بکنیم دیگه. متوجهم. و بعد الان شغلت نیست. پارت تایم من همه کار میکنم، ولی الان دارم یه سری برنامه‌های دیگه انجام میدم. همین با نامزدم میخوام یه کانال یوتیوبی رو بندازیم. 3-4 تا چیز موازی هم داره میره جلو. آهنگ دارم مینویسم ولی پخش نمیکنم. یه برنامه یوتیوبی دارم یه جا دیگه انجام میدم که یه چیزیه که آخر سر از پلی استیشن در میاره، رقابتیه. یه برنامه میخوام پادکست بزنم راجع به زندگی شخصیم با نامزدم، چون اون از همه بهتر منو میشناسه. آدمی که 1 سال و نیم با من زندگی کرده الان. شاید مثلا تو این 1 سال و نیم 2 ماه کنار هم نبودیم. صبح و شب، شب و صبح. چی کار کردی انقدر ناراحتش کردی؟ یه ماه جواب ولش کن. عشق وقتی سنگینه دعواش هم سنگینه. اجازه میدی اینو تتو کنم؟ آره همین الان سامان جا با دست خط خودت. نه خدایی وقتی کسی رو دوست نداشته باشی ناراحتی اونجوری هم پیش نمیاد. یعنی مثلا تو
یه منم که حالا تو فریزر در نیومدم 20 سال پیشم همینجوری نبوده که حالا الان پیدا، یعنی داشتم روابط قبلی اونا یه جوری بوده که مثلا دعوا میشد و اینا اصلا من دادم نمیزدم، من ولش کن یادم خداحافظ. میفهمم. دیشب یکی از رفیقا اومده بود پیشم، رفیقی که تازه با هم آشنا شدیم و دوست شدیم و یه خورده از معاشرتمون گذشت و یهو دیدم بغض کرد و حرف زد و از این حرفا و من میدونستم ازدواج کرده و 10 سال مثلا یک زندگی زناشویی داره، ولی اینو از بیرون میدونستم، اطلاع جزئی نداشتم. گفت آره همسرم بهم خیانت کرده با یه مرد دیگه ای و ما از هم جدا شدیم. بعد به من گفتش که 10 سال تو رابطه بودم و یک بار دعوا نکردیم و من اون لحظه یهو شاخکام تکون خورد که اصلا این مشکل رابطه است. یعنی تو رابطه‌ای که تو باش دعوا نمی‌کنی حتما یه مشکلی داره، چون آدم‌ها وقتی کنار همن احتمال استکاکشون زیاده. مهم اینه که بعد از اون استکاکه بتونن یه کاری کنن که حال هم خوب باشه و حالشون خوب بشه و از این حرفا. و دقیقاً حرف تو، آدمایی که ارزشمند باشن ما بعد از دعوا تلاش می‌کنیم که حالشون رو خوب کنیم و برشون گردونیم به دایره دوستی، رفاقتمون و زندگیمون. یعنی اینا 100% درست میگی. ولی خب من مثلا چون کار دائمی ندارم که بگی من شغلم چیه، یه دقیقه دارم یه کاری میکنم، یه دقیقه دارم یه کار دیگه میکنم، در میاد دیگه. حالا مثلا یه وقت کنسرت هست میری اونو میدی، یه وقت مثلا حالا یه آهنگ میدی انقدر از این میگیری، یه اسپانسر میاد یه جای مثلا فلان اینطوری. و من تقریبا مجانی زندگی میکنم، یعنی چون مدل موزیکای من اینجوریه که یه سری آدمی رو آورده سمت من که مثلا کسایی که گوش میکنن آدمایی هستن که تو زندگی رو به پیشرفتن یا همین الان وضعشون خوبه و اینا. من هر جای دنیا میرم مثلا تقریبا فقط بلیطو میخرم میرم، بقیه‌اش دیگه خودش میچرخه. یعنی یه $100 کافیه واسه 3 هفته. مثلا همینجوری از این ور به اون ور اینا ما یه دونه نه ناهار حساب میکنیم نه شام حساب میکنیم، از تبریز بگیر تا لندن هیچ جا همینجوری خودش میره جلو، بلیطو بخر بیا. برای همین هزینه‌ها پایینه. یعنی نه همچین پول زیادی در نمیارم. ولی خب خانوادگی هم من با بزرگم مثلا از یه روستایی مثلا به اسم آباده تو شیراز این میاد و یهو خلاصه از لاستیک فروشی شروع میکنه و نمایشگاه میزنه و پولدار میشیم و اینا. یه چند تا ملکی هم حالا تو به نوه‌هاش و اینا همه رسیده که ما مثلا یه چند تا رسیده اونا رو هم میدیم اجاره که اون مثلا چیزیه که میاد که خیالم از زندگی راحت باشه. بقیه‌اش دیگه حالا این برانور در دیوار میزنم یه چیزی در میاد دیگه. پس شما معتقدی که رپر باید بچه کف خیابون باشه دیگه؟ نه لزوما نه. مثلا خیلی هم میگن رپ باید حتما اعتراضی باشه، به نظر من نه. به نظر من هر کی تواناییشو داره میتونه مخاطب جذب کنه بخونه، ولی خب کار سختیه. باید زوم کنی رو اینکه کیو میخوای. این داستانی که من تصمیم گرفتم از روز اول که یه جوری بخونم که این آدمایی که وضعشون بهتره بیان سراغ من تنظیم شده بود. من اصلا مدلی که میخونم میخواستم قشر بالا رو بگیرم، نمیخواستم بچهای 13 ساله که هنوز نمیدونن چی به چیه اینا به درد نمیخورن. الان من اینو به جرئت میگم اگه یاس کنسرت بذاره همون شب من و مهرادم بذاریم، با اینکه اون 10 میلیون فالوور داره ما رو هم 4 میلیون هم نداریم، مال ما شلوغ‌تره. به خاطر اینکه طرفدار اون توانایی این برنامه رو نداره که بیاد خارج از کشور پول بده و بیاد اون برنامه رو ببینه. قشر ضعیف و جذب خودت کردی و تعدادشون زیادتره. مدیر کارخونه یه دونه است، کارگر هزار. کنسرت بذارید تهران من کنسرت نمیذارم هیچ وقت. حالا فکر کنم الان آزاد شد. آزاد شد؟ یعنی کنسرت رپ در ایران آزاد یعنی شد. به من مجوز دادن من نمیخونم. نه. اگه قراره گیر بدن بشین دست نزن بلند نشو نرقص، من اونطوری نمیخونم. اگه ولشون کنیم به حال خودشون اوکی. مسئله مجوز من نیست، مسئله مجوز من میگم بیا فرض کنیم با هم که ولشون کنیم به حال خودشون. تو و مهراد، یعنی شما و مهراد کنسرت گذاشتین یا اصلا گذاشتین؟ تو تهران اون میزنه جلو، چون الان دیگه هزینه مسافرت نداری. الان برنامه با 500,000 تومان جمع میشه، اون برنامه که با 5 میلیون جمع میشه اون ما جلویم. شما میگین طرفدارای شما طرفدارهای پولدارتری ان نسبت به بقیه. اگه برنامه هزینه‌اش بالاست مال ما شلوغ‌تره، اگه هزینه‌اش مساویه یا پایینه مال اون میزنه جلو. متوجهم. و یه چیزی تو ذهنمه، اون زمان که زد بازی اومده بود
یه موجی هم در جامعه ایجاد کرده بودن که میگفتن بخشی از فساد در جامعه ربط پیدا میکنه به ضدبازی. آهنگایی که میخونه از مشروب میگه، از دراگ میگه، از دختربازی میگه، لاب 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 و اینا مقصر ضدبازیه. دوست داری راجبش توضیح بدی؟ بله، اولین باری که منو صدا کردن رفتم دادیاری که امنیت. اونجا اصلا گیر اصلی این بود که این یه جریان خارجی به تو تزریق شده، یعنی بازجویی اول فقط این بود که کی به تو گفته اینا رو بخونی. تا من بیام ثابت کنم که این مزخرفات رو از خودم در آوردم خیلی طول کشید که من به اینا بتونم بفهمونم که من یه چیزی بود که مثلا حالا انگلیس زندگی می‌کردیم، جو 50 سنت گرفت، میکس شد با کلاس ریاضی، فرمول رو پیدا کردم و یهو الان اومدیم و اینجا اینطوری شد. چون اصلا قبلش تمرکز روش نبود. یه 4 نفر داشتن مزخرف میگفتن، همون هیچ کس هم یکیش مثلا کسی گوش نمی‌کرد. مثلا تو کلاس آدمای درست جامعه شاید مثلا تو ساختمانشون گوش می‌کردن. این یهو همه گیر شد میگفتن که این چی و فلان اینا. بعد سوالتون یه جاش یادم رفت دقیقاً. گفتم میگن که بخشی از این که مواد و مشروب و فلان و فلان خیلی در خوب. جامعه، این به هر حال تو اون سنا این چیزیه که همه تجربه میکنن. من اینکه از یه خانواده خیلی مذهبی و توی جمع خیلی مذهبی بزرگ شده باشم اینا، این یه اتفاقی که میفته. حتی اگه پارک برن، حتی اگه پارتی بهترین جا برن میفته و اون موقع چیزای واقعی بود. ولی خب بعداً گذشت. من 7 سالی که درگیر دادگاه بودم و تموم شد اینا برگشتم 2015 یا همون سال میشه فکر کنم 96 ما این یا نه آخر 95 بود، این آلبومی که ما دادیم بزرگ اصلا اومد همه چی رو، یعنی گفتش که حالا یه پسر 30 ساله چجوری فکر میکنه. اون تو صحبتی از هیچ کدوم اینا نبود. فقط این بود که باید به کارت نه اینکه به کارت برسی. من میگم من به کارم میرسم که وقتی شنونده خودش رو میذاره جای خواننده داره موزیک رو گوش میکنه فکر کنه خودش خواننده است. این بهتره تا من بگم پاشو. من بگم پا میشم تو زندگی اون شنونده تاثیر بهتری میذاره، مدل بهتری از گفتن. دیگه بردم کامل سمت یه جا دیگه. از این داستان من اومدم بیرون. تک و توک رفرنس میدیم ولی نه اونقدر دیگه. متن اصلی آهنگا، موضوع اصلی آهنگا این نیست. خیلی وقت نبوده، حداقل برای من. شاید مثلا علیرضا و سیاوش هنوز تو اونجا موندن به خاطر اینکه یه کاری که انجام میدی درست انجام میشه و مخاطب خیلی استقبال میکنه. شاید بگی که خب من همین سیستم میرم جلو. ولی من و مهراد A بگیره میریم B بگیره میریم C، میگیم این که تموم شد، بذار اینو امتحان کنیم، بذار اون کوچه ببینم چه خبره، اون خیابون چه خبره. اینجوریه. الان اگه بخوای خودت انتخاب کنی جز خودتو، بهترین رپر ایران یا کسی که تو حوزه رپ میخونه، فرقم نمیکنه. رپ سهراب. سهراب خودمون. رپ خالی. ولی به عنوان موزیسین بهتر ایران مهراد. اگه بخوام از خودمون بزنم بیرون تو نسل جدید، من فکر کنم مثلا کسی که باحال داره میخونه گندمه. حالا شاید خیلی بگن هیپ هاپولوژیسته. نسل 4 من گندمو دوست دارم. رپی که داره میخونه. نسل 2 و 3 چی؟ نسل 2 و 3 اگه سپر خلصه رو بگیم 2 یا 3 همون سپر. بهزاد رفیق خیلی صمیمیه، شاید بایست باشه نظرم، یعنی شاید از رو دوستی دارم اینو میگم، ولی بهزادم من خیلی دوست دارم مدلی که میخونن. یعنی مثلا بهرام، حسین. مثلا اینا حسین چرا؟ حسین رو من خیلی حال میکنم با آهنگاش. هر آهنگی هم میاد بیرون گوش میکنم حداقل یه بار. ولی بهرام من تا حالا صداش هم نشیدم. قیافش هم الان بهم نشون بدی بذاری بغل یکی دیگه نمیدونم کدومه. بهرام نشیدم. تا حالا نشیدم من. سورنا، بهرام، صادق اسمشون رو شنیدم، یه دونه آهنگشون هم گوش ندادم. سورنا هم نشیدی؟ هیچی. خیلی جالب شد. آخه با اینا من شنیدم با اینا باید تو بالکن سیگار بکشیم. منم خیلی نه اهل بالکنم نه سیگار، نه فک زدن. ترجیحاً تو خونه اونجایی که موزیک هست باشم. متوجه. من با اینکه مثلا میگم عشق بزرگترین چیزیه که انسان میتونه تجربه کنه، ولی آهنگ عشقی خیلی کم دادم نسبت به آهنگای با سوژه های دیگه. و ممکنه مثلا پس ازدواج برای همسرتون آهنگ بخونین؟ این دایرکت، یعنی یه جوری که انگار یه چیز خیلی عجیب غریب، یعنی اونجوری که قربونت برم فدات شم، نه، یعنی یه برنامه‌ای میچینم که در اصل یعنی این بعد آخرش رو، چون من مدل نوشتم اول آخر آهنگو می‌نویسم بعد اولش رو اینا رو میچسبونم به هم از وسط. من باید بدونم کجا میرسم. تمام فیلم‌های ایرانی هم که خرابه به خاطر اینکه پایانش خرابه. همه یه جوری شروع میشه تا قسمت 5 و همه میبینن 6 بیخیال میشن یهو. سریالا جالبه ها. یعنی ته جمله من باید بدونم کجا میرسم. من باید ویز بزنه مقصد اینجاست، از اول برسم به اون. حالا یه چیزی بگم بچه‌ها،
بدونین. خب خیلی کار اصولیه. توی برنامه سازی هم دقیقاً این اتفاق میفته. یعنی ما میخوایم برنامه عید بسازیم، برنامه نوروز، چون میدونیم تهش تحویل ساله، باید از ته شروع کنیم برسونیم که دقیقه هامون درست در بیاد. بدونیم مثلا اگر فلان آیتم رو گذاشتیم و 2 دقیقه است، فاصلش با نوروز چقدره. خیلی این کار تو برنامه سازی دیگه. ما هم مهندسی میکنیم، دقیقاً کار مهندسی شده ایه از این. بعد این کار رو مثلا این تحصیلات میخواد، هم شما هم من باید بلد باشی این کار رو. نمیتونم من از آهنگ رو شروع کنم نمیدونم کجا داره میره. خیلی هم این اتفاق میفته، چون تو رپ آخر ورست باید پانچ لاین داشته باشی. پانچ لاین یعنی بتره کنم و برم، نمیشه یهو ولش کرد معمولی تموم شه. اون مهمه. بعد از اون ستارت که اومدی، من مثلا دارم میام، آهنگ داره بیلد میشه، همیشه مدل موزیک داره عوض میشه اونجایی که من میام. اگه ورس 1 نباشم، ورس 1 باشم که دیگه اومدم. من چند تا شعراتو متن کردم، میخوام برات بخونم و شما حدس بزنین که کدوم شعرتونه. اوکیه؟ باش. شاعر در اینجا با نگاه انتقادی به شخصی مینگرد که بی هیچ آمادگی یا درک از موقعیت پا به عرصه‌ای جدی نهاده است. میگوید حتی پوشش درستی نداری و با دمپایی آمده ای. سپس با پرسشی طعنه‌آمیز ادامه میدهد تو از کدام سبک؟ پشت است. باریکلا. بعدی رو بگم. متنا با مزه نی؟ چرا؟ خیلی انگار اومدیم کتابخونه. من البته خیلی تو کتابخونه تایم گذروندم، هم خوندن دانشگاه هم بعدش. آره من کتابخونه همینجوری هم میرم، مثلا میرم خارج، مثلا میرم یه کتابم نمیشم میخونم. آره ببین اون لحظه که گفتی رفتم انگلیس درس خوندم اینا، میدونی تو ذهنم من چون تمام دوران جوانی و اینها به این فکر میکردم چرا نامه از هاگوارتس نمیاد برا من، خب چرا من دعوت نمیشه، چرا منو نمیخوام برم اونجا. بعد گفتم چه تجربه‌ای داشته. دقیقاً تو همون دوران تو اونجا بودی، همون موقعی که داشتی نوشته من 2002 تا 2007 یه مدت هم 2009 تا 10، یعنی یه سال هم اونطوری بود. آره. و هری پاتر دوست داریه؟ نه اصلا تا حالا ندیدم، نه اونو دیدم نه لورد آف د رینگز، ولی گیم آف ترونز رو میجوام. من اصلا میتونم باهات اون زبونه که حرف میزنن ساختگیه اونو بلدم. اوه اون انقدر دنریس حرف میزنه. بله زادریز بوزداریز گزداور اونطوری هم میتونم حرف بزنم. ایدراژی والره یعنی والریان حرف میزنی. نیکه داینریس جلمز مهمتر گریولنتروت، یعنی من دنریس تارگریانم از نسل اژدها. بقیه شعرها رو چون زود حدس می‌زنی من نمیخونم، چون کتابخونه رو هم چرا؟ بخونم؟ آره یکی دیگه بریم، دومی اگه باش. زدم بعد دیگه نمی‌ریم. شاعر خود را در میانه صحنه‌ای پرهیاهو تصور می‌کند. از گوشه‌ای صدایی گیرا بلند می‌شود، گویا کسی جسورانه جامی می طلب می‌کند. این اسم آهنگه هست، پارتی مال خیلی وقت پیشه. از اون تا صدا میاد آقا ویسکی کو. باریکلا. پس بقیه‌شو نمیخونم، ولی ما خیلی از شعراتون رو چیز کردیم. یه سوالی بپرسم، وقتی که به مامانتون فکر میکنین یا باباتون، هر دوتاشو میخوام بپرسم، اولین صدایی که میاد تو ذهنتون چیه؟ صدا؟ اولین چیزی، خاطره، صدا؟ لحظه همون خدافزی، چون اینا با من تا لندن اومدن، بعد دیگه من رفتم دانشگاه. اون لحظه خدافزی و لحظه فارغ التحصیلی، باز دوباره اونم اومدن. اون دوتا، یکیش 17 سالم بود یکیش 22. خاطراتی خوبی که باشون، یعنی سوزناکترینشون بود که من خب میگم تک بچه تهران بالا شهر یهو ول شدیم تو دهات، یه کشور دیگه هستن. بعد دیگه اون موقعی هم که تموم شد خیلی خوشحال بودم که دارم برمیگردم با اینا دوباره میام تهران. یعنی دلتون تنگ شد برای تهران؟ من اصلا اگه خودم اسم خودم میذاشتم تهران به جای سامان. انقدر دوستش داری؟ خیلی با همه چیش. تهران یه چیز عجیبی داره، تکراری نمیشه. یعنی هر شب، هر صبح، هر بعد از ظهر میتونی یه اتفاق تازه تو تهران پیدا کنی
و این خیلی جالبش کرده. من واقعا حالا قبل از جنگ هر لحظه رفیقام به هم یه پیشنهادهایی میدادن که میگفتم مگه اینم هست تو تهرون؟ میگفتم بله اینم هست. بریم اینجا مگه هست؟ شب فینال جام جهانی بریم فلانجا مگه میشه؟ بله اتفاقا وسط فرشته همچین اتفاقی میفته و خیلی عجیب و جالبه. گفتی جام جهانی، یه خاطره تعریف کنم بخندیم. من یه جای خیلی عجیب غریبی دعوت شدم جام جهانی 2018 روسیه، بازی دوم ایران و اسپانیا. اسپانیا گل زد، یکیچ افتاد جلو، سعید عزت‌اللهی یه گل زد. حال همه انقدر خراب بود، روی پنت هاوس بودیم، استخر و فلان اینا، دم استخر. حال همه انقدر خراب بود، از رو خوشحالی زیاد و هیجان زیاد 3-4 نفر زدن سر کله همدیگه رو، دماغ همدیگه خونی شد، 5 نفر افتادن تو آب، گل هم آفساید بود، همه رو آوردن بیرون گفتن بشین آقا. خیلی بامزه بود، یعنی یادم نمیاد. گفتی جام جهانی یادم افتاد. همه همدیگه رو تو نه از رو خوشحالی، یعنی اینجوری یقه همدیگه رو گرفته بودن، با سر میزد تو دم، خونی و مالی، یکی دو تا دندون تو آب و اینا. گفتن آقا بیاین بیرون، گل آفساید، وی ای آر رد کرد. خیلی هم بانمک میخنده. آره خودت وقتی میخندی خیلی بانمک میخندی. با احترام چون خودت راجع به شوخی کردی، اگه دوست داشتی من با این بچه شکمم تکون میخوره. آره من که خودم تو آهنگام میگم شکم گنده با بلوز تنگ، یعنی اصلا چرا خودتو دیس میکنی؟ که بقیه نکنن. اگه کسی قرار بکنه خودم میکنم، چون فردا میاد یارو میگه مثلا آخه خیلی مثلا بهشون برمیخوره، میاد شما قیافت خوبه تو داستان ما نیستی نمیدونی، یعنی ما بدبختی و بیچارگی داریم، یعنی از هر وریشو میری یه ورش کچله، یه ورش چاقه، یه ورش کوتاهه، یعنی اصلا هر جاشو میای بگیری یه چیز، یعنی دیگه بی خیالی و همینی که هست دیگه. همه برای خودت میری. آره دیگه خودم میگم حالا که اینجوری شد. آره. و یه بخش دیگری در مورد رپ وجود داره، اونم مثلا سایت‌های قمار و شرط بندی و این حرفا. اگه دوست داری در موردش صحبت کنیم، چون متاسفانه بهزاد و سیاوش و سپر دلیل اینکه الان نمیتونن بیان ایران محتوای موزیکشون نیست، اینه که توی همچین برنامه‌های حالا یا تبلیغ کردن یا شرکت کردن. بقیه بچه‌ها مشکلی ندارن، علیرضا، من، سهراب، با اینکه محتوای ما هم خیلی نزدیک به اوناست دیگه. الان هم یه سری نمیگم فوش ولی الفاظ رکیک عادی سازی شده، هم تو سینما، هم توی تئاتر، هم توی موزیک. اینا من احساس میکنم نه اینکه بگم فریب خوردن، ولی تو یه زمانی فکر کردن که یه درآمدزایی خیلی زیادی داره و نداشت اونقدر. همشون هم از این کار اومدن بیرون، الان هم خودشون بد میدونن این کارو. ولی خب ببین حالا چرا این اتفاق افتاد؟ به خاطر اینکه ما مجوز نداریم و به قول معروف مجاز نیستیم. ما نمیتونیم پیشنهاد از سنیچ یا مثلا سانستار بگیریم که بریم رو بیلبورد. از اون طرف اونا میرن سراغ هنرپیشه‌های مجاز. خب رپر باید کی اسپانسرش بشه؟ یکی که خود اونم غیر مجازه، اونم کارخونه نیست، میشه یه جایی مثل بت. من چجوری پول در بیارم؟ بشو فیس یه همچین چیزی. آره ولی میدونی یعنی اونایی که مجاز نیستن خوردن به هم دیگه، گفتن حالا که اونور اینجوریه اینورم اینجوریه. و به نظر من رپ بازارش خیلی داغ‌تره. شما خودت الان با مهیار و شایعه مصاحبه کردی، با آدمای دیگه از همه اقشار دیگه هم کردی. فکر کنم یکی از بالاترین ویوها رو اونا گرفتن. بازار این داستان داغه، مخاطبش زیاده، بیزنسی خیلی میفته جلو، یعنی همه سود میکنن. بالاترین ویوی برنامه ما مال گفتگوی من با محمد رضاست فقط. خیلی خوب دیگه. این خودش داره نشون میده که مردم بیشتر پایان اینو ببینن. یعنی من خودم 2-3 تا فرش قرمز سینما رفتم، بیشتر حالا خودم تعریف نمیکنم ولی بیشتر سمت من بود، عکس‌ها و توجه و اینا، تا سمت هنرپیشه‌هایی که تو خود اون فیلم بودن. حالا یه نکته، تو شما با چیز کردید، یه تبلیغات مجاز هم انجام دادین؟ من با آژانس مسافرتی کار کردم. آره. یه ماه و نیم پیش. یعنی میگم که انگار که داره میشه مشکل، بعضیا جرأت میخواد یکم. میدونی این تبلیغی که از طریق اینستاگرام یا یوتیوب بیاد بیرون فرق داره تا اینکه بیلبورد بخوره وسط اتوبان صدر. متوجهم.
حالا چرا واقعا فحش میدن یا میدید؟ فکر نمی‌کنین که من به عنوان یه مخاطب میگم دختر پسر 14 ساله که مخاطب اصلی تونن یه خورده بدآموزی داشته باشه براش؟ یا مثلا خب راجع به دراگ زیاد حرف زدن؟ خیلی خب ببین یه سری فیلمایی هم هستش که روش زده 18. موزیک رپ هم باید بزنید روش پرنتال ادوایزری. این خب چون ما اصلا تکلیفمون معلوم نیست و اینا نمیزنیم، ولی پرنتال ادوایزری باید بخوره. شما توی اگه سنت از یه حدی کمتره، پدر مادرت باید تصمیم بگیرن که میتونی اینو گوش کنی یا به اون بلوغی نرسیدی که اینو گوش کنی. وگرنه تمام آدمای 18 سال به بالا تحمل یه همچین چیزی دارن و تمام چیزایی که حتی هالیوود رو جذاب کرده برای بیننده همین الفاظ و فحشا و ایناست. بخوایم خیلی شسته رفته با هم بریم که انگار اومدیم قرارداد کاری ببندیم. یعنی چیزی که اینترتینمنت یا چیزی که مردم و مخاطب جذب میکنه یه سری شوخی و این چیزا هم داره. اکثر شوخی‌ها و جوک‌های دنیا معمولاً یعنی تهش میرسه به یه سری مسائل جنسی و الفاظ اینطوری بامزه، چون چیزی غیر از الفاظ رکیک بامزه زیاد نیست. اصلا نمیتونی تو یه جوک بگی که توش این چیزا نباشه، لوسه. و بعد دراگ چی؟ فکر نمی‌کنی اون واقعا آسیب داشته باشه؟ من خودم هیچ وقت تبلیغ دراگ نکردم، ولی تو موزیکام اومده. من نگفتم دارم فلان کارو اینا میکنم، ولی آدمایی که تو موزیکا بودن مثلا گفتن یه جوری خیلی من غیر مستقیم مثلا یه جوری زدم که شاید بخوره به یه جا دیگه هم بتونه بخوره. مثلا من آهنگ دردسر یه موقعی خیلی اعتیاد داشتم به یه مسئله، اینو من اومدم تو قالب یه مسئله عشقی جلوه دادم که انگار من به هم زدم و ناراحتم و فلان اینا، ولی این اونه. من اینجوری خوندم، من نیومدم بگم مثلا من دارم الان فلان میکنم اینا، مگه اینکه برگرده به خیلی سال پیش. منم الان داری با یه سامان 40 ساله صحبت میکنی، من سامان 20 ساله نیستم. 20 سالگی اصلا به زور میدونی خودت کجایی، اصلا فکر نمیکنی چی کار دارم میکنم، تجربه است. و بعد الان اون مسئله که اعتیاد داشتی و گذاشتی کنار؟ اگه دوست داری میتونم میره و میاد. این میره و میاد تو این جنگ خیلی زیاد بوده. یعنی زنگ میزد دوستم گفت آب داریم، میگفتم فشارش کم ولی میره و میاد. میگفت مثلا اون یکی پسره کجاست، گفتم شمال زن و بچه رو گذاشته خودش میره و میاد. یعنی اینترنت چه جوریه؟ میگم وی پی ان قوی گرفتم ولی اینم میره و میاد دیگه. اینی هم که میگی مسئله که داره میره و میاد، ولی خب خیلی تلاش میکنم که تموم شه بره دیگه نیاد. آره دمت گرم، دمت گرم. سپایه رپ کیان؟ 3 تا ستون رپ کیان؟ چرا 3 تا حالا؟ 4 تا. چرا 4 تا؟ یه خونه 4 تا بالاخره ستون. یعنی میگیم 4 نفر که نسل یک؟ آره دیگه طبیعتاً بعد نمیدونم فکر کنم نسل یک. اگه زد بازی رو حتما باید بذاریم که هست توش، اصلا من یعنی جمع بندی میکنم. زد بازی هست، یاس حتما باید باشه چون من خودم مثلا بیشتر به اون علاقه دارم. یاس حتما باید باشه. حسین باید باشه. این 3 تا. هیچکس و پیشرو و بقیه مزخرفات دیگه هم یه ستونش. آقا ما طرفدارش میدونم خب دارم میگم اون اکیپ معترض و درب داغون و اینا اونام، یعنی سروش و رضا که همه توی یه گروه دیگه. ممنونم ازت که ما طرفدارشونیم، به اونا میگی دست دردن اشکال نداره. ولی یه چیزی بهت بگم حالا واقعی، من از سروش از یه جایی به بعد خیلی خوشم اومد. خب رضا دیس سروش رو داد، بعد اون به جای اینکه دیس کنه اومد گفت که اون مثل داداشم بود. انقدر حال کردم گفتم یه موزیک سنتی هم باید پشت این صحنه میزدن. آره یه حالت خیلی ولی خوب بود. آره یه چایی هم باید می آوردن، یه نلبکی، یه مرامی، یه معرفتی روی همدیگه رو باید میبوسیدن، یه اشکی ریخته میشد. اولین بار کی فهمیدی عاشق شدی؟ این دفعه آخری؟ اولین بار زندگی. اولین بار زندگی بچه بودم. اصلا الان دارم فکر می‌کنم عاشقی نبود، یه چیز عجیبی بود. دختر همسایه و اینا. یه چیزی اصلا تو گوشمون کرده بودن بچگی که نمیدونم
این آره مثلا شما قراره بعداً خیلی بچه بودم مثلا گفتی میخوام بگیرم. نه مثلا واقعا 9 سالم بود، ولی یه حالتی که اینا کانادا بودن، دختره رو مامان باباش فامیلمون بودن، تابستونا میومدن ایران، بعد ما شب تا صبح با آهنگ اندی و سیاوش صحنه و اینا تو فکر این که فردا قراره مثلا با این بریم یه جایی که همدیگه ببینیم. همین اصلا بدویم دنبال همدیگه. من چیکار می‌کردم اصلا؟ می‌دویدیم دنبال همین. خیلی تجربه عجیبی بود. آره اصلا بعد شب تا صبح تو فکر این که سامان اگه الان بخوای یه بچه 10 ساله رو 3 تا نصیحت کنی یا 3 تا جمله بگی که زندگیشو باش بسازه، چی بهش میگی؟ درس بخون، رپ نخون، دراگم نزن. دمت گرم. همینجوری گفتم، ولی اگه این چیزی که میگه برام خونه فکر میکنم بعداً بهت زنگ میزنم جواب دقیقش. من هیچ در نمیارم داداش. من هیچ سانسور نمیکنم. چند وقتی بود سر کار خیلی خستگی میکردم، بیحال بودم. وقتی میومدم خونه میدیدم ناخونام شکسته، موهام خیلی نیزه و مهمتر از همه پوستم خیلی پژمرده شده. کلی سرچ کردم، با دوستام حرف زدم و هر کدومشون چیز مختلفی میگفتن و این باعث شد که من به پزشک متخصص مراجعه کنم. دکتر بهم گفت که مشکل از کمخونیته و اکثر خانوما این مشکل رو دارن و بهم فرگالوبین رو معرفی کرد. سامان جان من میتونم از شما بخوام یه ورس مورد علاقتون اگه دوست نه. دارید؟ مرسی. من اصلا موزیک نباشه و اینا، یعنی یا آفرین من فقط استایل. اجرا میکنم. مثلا تو بعضی جاهات خیلی دیدم یعنی رپرایی که دوستا بودن، حالا یه جا هم دیدم خیلی اصرار دارن که بخونن، مثلا یه چیزی که قرار ضبط شه رو بخونن یا یه چیزی که ضبط کردن رو پلی کنن. من اصلا اینجوری نیستم. یعنی من از آهنگای خودم فراریم و اینکه فقط من تو کنسرت میخونم دیگه یا پشت میکروفون تو استودیو. آها یعنی تو مثلا مهمونی اصلا انقدر پیش اومده آقا یه دهن به آخه واحد خوندن دهنه، مثل واحد آدم که نفر، شطورم نفره، ولی میگن که چیز یه دهن بخون یعنی یه دونه آهنگ بخون، امکان نداره. اینو از من نخواه، چیز باش. دیگه بخواستی من نوکرت عزیزی موجوده. اعضای تکمیل تکمیله. بچه های زدبازی رو ممکن دیس کنی؟ نه فکر نکن. نه یه بار قهر مهراد میکنم رو باشون، می‌خواستی؟ قهر میکنم باشون. قهر. نه یه بگو مگوهای پیش میاد ولی کلا نه. مثلا سازماندهی یعنی من آهنگ بیاد مثلا چیز کنم، نه. بعد این یه رفت و چیزی برگشت پیش میاد مثلا تلگرام دم دست دیگه، همونجا یه وایس میدی داغون میکنی بعدم پاک میکنی میره. ولی مثلا قرار بذارم استودیو که برم حالا یه چیزی بنویسم قافیه رو منظم کنم مثلا یارو رو دیس کنم، نه. تا اون موقع دیگه خاموش، یعنی سرد شدم، اون داغم اون موقع. و بعد رفت و برگشتت از زدبازی؟ نه من نرفتم، من بودم تو زدبازی. نه گفتی من میرم دیگه نمیام. کی؟ یه همچین چیز حاشیه‌ای وجود داشته در مورد که من از زدبازی نه گفتم من شاید رپ. رپ رو دیگه نخوام. رپ. الان دارم میگم الان من آهنگ آماده دارم 4-5 تا. نمیگی. شاید پخش نکنم، نه یعنی دارم فکر میکنم که اصلا بذار اینا باشه. یهو دیدید و بعدن اومد بیرون گفتن هوش مصنوعیه. واقعا نمیدونم بابا، نه الکی دارم میگم. فیت با یک رپر انگلیسی احتمالش هست؟ ممکنه آره، نمیگم کی ولی. یعنی صحبت هم کردیم. آخه ما یه جایی هستیم که من دیدم اینو، ولی خیلی الان زد، یعنی خیلی گنده شده. کاش یعنی 2-3 سال پیش این کار انجام میشد. تو یه جایی بود که منم میرفتم مثلا تو جاهایی که من مهمونی‌ها و این ور اون که میرفتم تو لندن این بود. باهاشم حرف زدم ولی الان یهو خیلی ترکونده دیگه، یعنی الان دیگه خدا رو بنده نیست. بهترین کادویی که خریدی برای کی بوده و چی بوده؟ قیمتی بهترینش از نظر خودت ممکنه ارزون ترین باشه اصلا. الهی 33 برای نامزدم هر روز. شیرینی میخری؟ فقط. چی دوست دارن؟ همه چی دوست نداره یکی دو مورده. شیرینی فروشی مورد علاقه تو اونجاست. من نه ایشون. من خودت؟ شیرینی دوست ندارم خیلی. تلخی بهتر. وای هرچی میگه یه چیزی توش هست. تولد چند سالگیت یادته؟ کدومش؟ 40 سالگی جنگ ایران و اسرائیل چند روز پیش بود.
وسط جنگ تولدم بود. و تولد گرفتی؟ نه بابا چه تولدی بگیرم؟ تولد برام گرفتن. خودش ضرب و یعنی موزیک نمیخواست. خودش پدافند داشت هندل میکرد. و شاید ماندگارترین تولدت باشه. آره دیگه. ما رو بگو 12 روز این دوتا با هم جنگیدن خورده تو تولد 40 سالگی من. چون همه 30 سالگی و 50 سالگی رو نمیگیرن. 40 دیگه مرز پیریه میگیرن آره دیگه. من خودم هم چون از الان به بعد سر دارم 40 میشم یه خورده استرس میگیرم. استرسا نیست چه سامان؟ تو هم 64 دیگه آره؟ به خرداد. آره من شهریور. بعد ببین واقعا ولی من احساس چیز دارم. مرسی. احساس ناراحتی که داره 40 سالم میشه. بعد تفکراتم اینه که 22 سالمه. منم همینم. من اصلا دیگه نگاه نمیکنم. و نمیتونم من بزرگ بشم. میدونی چی میگم؟ یعنی نه منم موندم. من از یه جای به بعد موندم. یعنی دیگه رشد یعنی آدم میبینه دیگه آدمای 40 ساله دیگه رو. خانواده دارن و اصلا یه سیستم دیگه از خانواده رو ول کن. حتی مجرد باشن. یه سیستم دیگه است. من هنوز دارم پی اس میزنم با دستگاه. یعنی دیوونه دارم میشم اصلا. یعنی میگم چیکار داری میکنی اصلا؟ میدونی چی میگم؟ یعنی حالا یه وقت از کلکل من و تو میشیم با هم بازی میکنیم. با دستگاه چرا بازی میکنی؟ آره منم با کامپیوتر خیلی میشینم. حالا بعد یه بازی ماجرایی مثلا رد دد ریدمشن من خیلی تخصصی و با کتاب و اینا میرم جلو یوتیوب ویدیو میبینم این اونجا بود اینا همه چیشو سعی میکنم کنم. اون یه چیزی چالنجه ولی فوتبال چیکار داری میکنی اصلا؟ کار بهتری نیست تو این زندگی یه بارم زندگی میکنی. کادویی که گرفتی و داریش چی بوده تو زندگی؟ زدن از همون خونمون رو دوز زد 3-4 سال پیش. مامانم یه دونه اولین رولکس هم مامانم یه دونه سی دوئلر تمام استیل برام گرفت 18 سالگی. بعد دزد خونمون زدن بردن دیگه. فکر کنم یارو هم فروخته ساعت‌ها 3.5 میلیون. 3.5 میلیون فکر کنم چون گرفتن دزدا رو. یه دونه دیگه تمام طلا داشتم یارو گفت من اینو فروختم 60 میلیون. نوعش 4.5 مال من فکر کنم بوده مثلا 3 میلیارد فروخته 60 میلیون. 3 میلیارد فروخته 60 میلیون. بعد آخه رولکسو که حداقل ساعتم عراق الان. اوه بردن. بریم عراق پیدا کنیم یارو. چون من باکسشو دارم. انقدر دزد احمق بود باکس و سرتیفیکت هم نبرده. چون اگه اونا رو میتونی بگیری اونو. آره. میتونی. بریم عراق بگردیم یکم. اگر همه 40 سال دیگه. حالا یه چیزی مثلا این خیلی تناقض تو خودت نداره که مثلا راجع به 2 ساعت ها؟ نه نه مثلا میری روزه بعد از اون طرف آهنگا این خیلی باله. آدم دوستای مختلف داشته باشه خوبه. فقط یاد میگیری. اگه زیاد حرف نزنی. اگه زیاد حرف بزنی اونو یاد میگیرن. اگر همه رادیو تلویزیون‌های دنیا برای تو باشه و بتونی یه حرف یه جمله‌ای رو تو دنیا بگی، حالا هم میتونی فارسیشو بگی هم انگلیسیشو، چی میگی؟ از فردا دیگه هیچ برنامه‌ای نیست. خاموش. خاموش. تمام. بریم زجر بکشیم. چون ما این مدت 4-5 روز بود فکر کنم هممون اینترنت نداشتیم. تازه وابستگی خودمو به فضای مجازی و اینترنت و من یوتیوب خیلی نگاه میکنم. اصلا خوابم نمیبره شبا اگه یه چیز وز نکنه بغل گوشم. برای همین اصلا دیدم چقدر من محتاجم به این برنامه. خیلی چیز شده. برای همین خاموش میکنم یکم هرسشون در بیاد درگیرشم با من. از این ور میگم که بچهای خوبی باشین 1 ساعت روزی بهتون میدم. 1 ساعت 1 ساعت کافیه. بس. تا حالا دستگیر شدی؟ آره. کی چی بوده؟ دستگیر منظور دستبنده؟ آره دیگه. یه بار 17 سالگی هنوز گواهینامه نداشتم پاترول داشتم. تابستون زمستون اومده بودم ایران. تعطیلات ژانویه بود. سال اولی که اونجا درس می‌خوندم اومدم ایران. تو یه مهمونی یه دعوایی شد کشیده شد پایین بردنمون دیگه. یه بارم توی نوشهر یه اتفاق افتاد که نمیخوام راجعش صحبت کنم اونم بزرگه. چجوری بوده حس دستگیری و دستبند و اینا؟ هیچی دیگه باید بری اونجا تا وقتی که ما هر دفعه می اتفاق میفته 5 شنبه هستم چجوری جمعه قاضی کیشیک هست و اینا تا شنبه بعد وایسیم و اینا. بعد یارو یه شب من زندان نوشهرم خوابیدم. یه شب 48 سال لیمیت بازداشتگاه تو عید تموم شد. فرستادم قرنطینه اونجا. حالا دیگه بعدا اومدم توی بسیار بازداشتگاه شناختنه تو نوشهر؟ نه بابا.
اونجا اون موقع نه، مثلا این داستان مال 15 سال پیشه. بزرگترین ترست چیه؟ بی انتها بودن دنیا، یعنی بعد از مرگم هرچی باشه سر و ته نداره. نمیتونم تصور کنم با عنوان یه آدمی که ریاضی دوست داره نمیتونم ببینم این جریان کی تموم میشه، به کجا میریم و اینا. خودم رو قانع کردم که یه بعدیه که زمان توش معنی نداره. چه کاریه که همه فکر میکنن بلدی ولی واقعا بلد نیستی؟ چه کاری که همه فکر میکنم من بلدم ولی واقعا بلد نیستم؟ اسکیت. نه بلدم اسکیت، نه. فیفا شاید. آره فیفا دقیقاً. فیفا خودم فکر میکنم خیلی بلدم ولی سوس شدم تا حالا. گلای زیاد. اصلا من به یه چیز گذاشتم، یعنی میخوای با من بازی کنی کارت ملی رو باید بیاری، متولد 74 به پایین نمیزنم. یعنی به بالا 75 نمیزنم. خیلی بازیشون خوبه. همشون خیلی وزن. اصلا یه چیزایی میکنن یعنی نمیتونم یه رو بگیرم، اصلا من خورد میکنه. یه بحث دیگه است. اگه امروز بهت بگن که شما مسئول کشوری، بالاترین مسئول کشور، خب چه کاری انجام میدین برای ایران؟ بالاترین مسئول کشورم چه کاری انجام میدی برای ایران؟ خیلی کار داره ایران، یعنی یکی دوتا نیست. اصلا منم نمیخوام اصلا اون پوزیشن رو، اون مقام من نمیخوام. حالا ولی اگه مثلا من میخوام پشت صحنه کار کنم، پولا رو یه ذره آره با یکی جورشم پولا رو خالی کنیم. نوه‌ام کانادا کیف کنن. تو اون فازم من، یعنی اصلا کسی هم منو نمیشناسه، نمیدونه کیه اصلا. 3 تا فیلم و 3 تا سری. یه پاکت نفت تو جیبم دارم. همینجوری میارم. نمونه آوردم، اگه میخوای بگم بقیه‌شو بیارم. نفدای بقیه رو. 3 تا فیلم و 3 تا سریال مورد علاقتو؟ فیلم پالپ فیکشن 1. خارجی یا ایرانی؟ هر چی که دوست داری. خب من بگیم که مثلا الان کنار تصویرت بذاریم این جدایی نادر از سیمین رو من خیلی دوست دارم. به الحق درست اسکار گرفت. مثلا شروین این گرمی که بهش دادم به نظر من به خاطر شرایط بود، ولی این به حق اسکار گرفت. خب اونو خیلی دوست دارم تو ایرانیا. ولی 3 تا بخوام بگم: پالپ فیکشن، فایت کلاب و ممنتو. و سریال میبینی؟ سریال سوپرانوز یکمه. 2 کرب یور انتوزیازم مال لری دیوید که کمدین اول آمریکاست، با اون جری ساینفلد هم قبلا سریال ساینفلد رو ساخته بودن تو دهه 90. و سومی هم گیم آف ترونز سیزن آخر خراب کرد، ولی اوکی گیم آف ترونز. کلمه مورد علاقت چیه؟ حمال. کلمه‌ای که ازش متنفری؟ دورت بگردم جمله‌ای که ازش متنفرم. نمیدونم یعنی چی. چرا باید دور من بگرده یه مرد دیگه؟ باز اگه یه دختره بگه زشته. مثلا نه دورت بگردم، آخه تو مهماندار مثلا ایرانر به من گفته. یه آدم متشخص مثلا 45-50 ساله اومده یه چیزی میخوری دورت بگردم، گفتم نه فدات شم. مواد مخدر مورد علاقت؟ این سوالی که همه میپرسیم ها. ببین دوپامین هر چی ایجاد کنه، من خیلی هیجان دوست دارم، هر چیزی که هیجان ایجاد کنه. صدای مورد علاقت میتونه هر صدایی باشه. هایده. صدایی که ازش متنفری؟ من هستی نه صدایی که ازش متنفرم صدای هیچکس. اگزوز خاور آخه، یعنی اصلا شروع میشه چه خبر آقا، آهنگه ها، میدونی که در جریان هستی که این موزیکه، دعوا نیست، یعنی با یه چی تو محلتون دعوات نشده، موزیکه، قراره هزاران نفر گوش بدن. فوش مورد علاقت چیه؟ عوضی. اگه پول مخصوص خودت داشتی عکس کی رو روش چاپ میکردی؟
کدومش صدیه یا یکیه؟ هر کدوم که ارزشش بیشتره. اون که ارزشش بیشتره اونی که ارزشش بیشتره عکس فردوسی رو میزدم روش. سکه هرم نگم دیگه، چون رو سکه یه سری آدمای عجیب غریب چاپ میکردم و یکیه و اینا. صدیه ولی فردوسی. فردوسی. اگه میتونستی یه نفر رو تو تاریخ حذف کنی کی بود؟ خودم. آره میخواستم ببینم این اسکولا بدون من کجا میرن. الان داشتم به هم دیگه فوش رپ ایرانی اینطوری بود الان. خیلی میخندیدم از اون بالا، تو ابرا داشتم نگاه می‌کردم، دیدی گفتم، دیدی بدون من هیچ نمیشه. این دیدی گفتم خیلی بالا، همه ایرانی میگن آقا من کی گفتم. مامانم زنگ زده از فرانسه میگه من کی گفتم. میگم خب گفتی که گفتی، چیکار کنم یعنی مثلا تو چه فرقی کرد الان؟ خب گفتی که گفتی. اگه انسان نبودی دوست داشتی چی باشی؟ گیاه، حیوان یا هر پدیده‌ای؟ بز. بز. بز چه شکلی؟ بز کوهی. بز کوهی. بی خیال. نه شکار باید میکردم نه شکار میشدم. راحت میچرخیدم. پلنگ اونجا نه باب تیز در میرفتم از دستش. قایم میشدم. اگه خدا رو ببینی دوست داری بهت چی بگه؟ یه بار دیدم گفتش که بگو این سوالای سخت ازت نپرسن. تو بهش چی میگی؟ من فکر کنم خیلی مردی دیگه. ستون. ستونی. و اگه بخوای به یه بچه 5-6 ساله بگی زندگی در مورد چیه؟ زندگی در مورد اینه که شما سال دیگه باید بری دبستان. آمادگی رو جدی نگیر خیلی. زمان ما آمادگی بود، الان شده پیش دبستانی. پیش دبستانی رو جدی نگیر. هر وقت رفتید الف ب رو نوشتی خودکار دادن دستت، تازه میفهمی که با پرستارت نباید بازی کنی زیاد. آقا یه هدیه ناقابل ماست. خیلی چکرم. تقدیم با عشق به شما. یه سری قرص ویتامینه و اینا. به تقدیم با خیلی عشق هم به شما. ممنون. قربون شما فداتون بشم. چیه یه توضیح به من میدین؟ هر کدوم برای یه جای خوبه دیگه. همه رو با هم بخورم یعنی؟ نه پشتش نوشته برای کجا خوبه. آها. خب آره هر کدوم برای هر کدوم نیاز داشتین. بعدم یه دستگاهی توشه، دستگاه بادکشه، خیلی بامزه we'll است. figure it out به انگلیسی. آقا دم شما گرم. دم شما به ما گرم. خیلی خوش گذشت. به ما بیشتر. به خدا. یعنی همه بچهای پشت صحنه فارغ از اینکه خیلی بهشون خوش گذشت، همه تو این فاصله‌ای که رفتیم دستشویی اومدیم گفتن چه گفتگوی باحالی شده. این به خاطر شماست. دم شما گرم. به خاطر شما هم عزیز هست. دلی. takes two to tango. و یه نکته دیگه این که خیلی غیر قابل پیش بینی بود. یعنی مثلا یه دونه یه شخصیت دیگه. من فکر میکنم سامان مجموعه ای از نقیض‌ها و تناقض‌ها درش زندگی میکنه و واقعیتش انقدر مهربون و خوشمشربه، ولی خب به خاطر احتمالاً کاری که ساخته یه شخصیت‌هایی از خودش نشون میده. یه مقدارش هم من ادا در میارم یعنی بیشتر از اون چیزی. مثلا میگن این حرفا یعنی میدونم داره هی 13 سالم میشه، یعنی مخصوصا این کارو میکنم. بعدم میگه همون که میگی بچه موندیم ما، من دوست دارم با یه پسر 13 ساله‌ای که نو نیمه نمیشناسم کل کنم تو تلگرام. نمیخوام حتما آدم معروفی تو لول خودم باشه. بعدم نمیاد هی سوراخ بزنم به یه بچه 12 ساله. و بعد این یه چیز دیگه است، یعنی همینجور، یعنی میگم چیزای مختلف من دارم، همه جوره میتونم چیز کنم با هر کی. فقط اگه واقعا برگردی عقب دوباره رپ رو انتخاب کنی. امکان نداره. شاید استندآپ کمدی ولی رپ نه، امکان نداره اصلا. کار سختی و اگه بخوای تو تاپ لول بخونی خیلی کار مشکلیه، یعنی اونجوری نیست که هر کی هر چی دلش میخواد میخونه. این تنظیم این برنامه، رفت و آمدش، این که بفرست برام اینجاشو دوباره من میام عوض کنم، یعنی هر دفعه که مثلا یه چیزی ضبط میکنید یه ذره ایراد داره دوباره بعد بری ضبط کنی. معمولا برای من اینطوری بوده، یعنی استودیو با یه بار هندل نشده.
برای یه آهنگ حتی. آلبوم که هیچی. آلبوم که ما کمپ زده بودیم لواسون. و بچت اگه بخواد رپر بشه هر کاری دوست داره بکنه. من کمکش نمیکنم اگه رپر بشه، ولی بقیه چیزا رو چرا؟ رپ خودت بنویس. اصلا من هیچ وقت کمک نگرفتم. بگم مثلا فکر کنی اینجاش خوب بود اونجاش بد بود، امکان نداره. حالا ولی یه چیز بگم، اگر رپ رو انتخاب نمی‌کردی احتمالاً عشق زندگیت هم انتخاب نمی‌کردی. نمیتونستی بهش برسی. چون رپ بهت داده. نمیدونم، شاید داره. یعنی استندآپ کمدی هم میشدی شاید جواب تکست هم نمیداد همسرت. اگه میشدم 8 میلیون فالوور چی؟ آقا دم شما گرم.